خب به جلسه سوم یادگیری نکات کاربردی اکسل رسیدیم. تو این جلسه تب دیتا و قسمتی از تب ویو رو با هم کار میکنیم. بریم سراغ تب دیتا. تب دیتا کلاً برای مدیریت داده ها هست. یعنی ما یه سری داده از بیرون میاریم، میخوایم تبدیلش کنیم به اکسل. یه سری متن میاریم تبدیل بکنیم به اکسل، یا یه سری داده هامون رو مرتب کنیم یا فیلتر کنیم، یا تکراری ها رو حذف کنیم یا محدودیت بذاریم برای انتخاب داده. کلا هر کاری که با داده های داخل اکسل ما میخوایم تنظیمات انجام بدیم، هر کاری میخوایم بکنیم تو این تب دیتا هست. این قسمت سورت اند فیلتر، همون سورت اند فیلتر توی هوم هست که اینجا هم گذاشته و چیز خاصی نداره، عین همونه، هیچ فرقی با هم نداره. این قسمت رو من میخوام یه ذره بیشتر توضیح بدم. گزینه اولیش که نوشته text to column یعنی چی؟ یعنی من یه متن دارم، این متن رو بیا برای من تبدیل کن به ستون. حالا تو مثالی که میزنم خیلی واضح‌تر میتونین ببینید. خب من یه متن الان آماده کردم که این متن حالا داشتم از قبل. این یه سری نقاط نقشه برداریه که با دوربین توتال اومدن برداشت کردن. حالا کاری با جزئیاتش ندارم. یه سری داده دارم که یه شماره داره، ردیف داره، یه X داره، یه Y داره، یه Z داره و یه توضیحات که این J میشه، مثلا اینجا TO گذاشته. یه سری چیز داره دیگه، ولی خب این متنه. من میخوام اینو بیارم تو اکسل و یه سری کارا روش انجام بدم. میام انتخابش میکنم، کپی میکنم و اینجا پیست میکنم. همونطور که میبینی اینا رو زیر هم آورد برام، تا آخرم آورد. هر سطری رو هم گذاشت توی سطر، ولی از نظر ستونی همه اینها توی ستون N هست. میخوام اینا جداشن. میخوام ردیف بیاد توی مثلا ستون M، X بیاد توی ستون N و همین ترتیب O، P و Q. خب برای این کار من داده‌ای که پیست کردم رو انتخاب میکنم، تکست تو کلوم رو میزنم. دو گزینه داره، یکی فیکس ویت یعنی با عرض ثابت، یکی دلیمیتد. میام گزینه دلیمیتد استفاده میکنم. دلیمیتد میاد و روی داده هام نگاه میکنه و حالا بسته به جدا کننده ای که رو داده ها تعریف شده میاد برام ستونهاش رو جدا میکنه. من الان جدا کننده یه کاما گذاشتم دیگه، میتونم تیک کاما رو بذارم. همونطور که میبینی خودش کاما رو حذف میکنه و برام هر کدوم رو توی ستون میذاره. تا آخرم درسته و خودش دیگه تنظیمات درست انجام. نکست رو که بزنم میتونم فرمت خروجی رو انتخاب کنم. معمولا روی جنرال بذارین اوکیه و بعد میتونم فینیش رو بزنم. همونطور که میبینین ردیفرم رو توی ستون M گذاشت، X توی N، Y توی O، Z توی P و توضیحات توی Q. پس این کارش اینه. گزینه بعدی که ما داریم گزینه فلش فیل هست. خب این هم دوباره باید تو مثال توضیح بدم براتون. مثلا من یه مثال خیلی ساده میزنم. مثلا یه سری اسم دارم، پویا، علی، اکبر، جواد، مثلا منصور. میام و دو حرف اولش رو جدا میکنم، مثلا پی او آل. خب دیدین که من آ رو که زدم خودش یه چیز پیشنهادی برام آورد، یعنی فهمید که من دارم دو حرف اول رو جدا میکنم. ولی خب مثلا من اینو انتخاب نکردم، آیل رو زدم. حالا میخوام از روی این دو حرف، از روی این دو تا سلولی که پر شده، سه تا سلول زیری رو برام الگوش رو پیدا کنه و برام پر کنه. به راحتی میام
این قسمت رو انتخاب میکنم و فلش فیل رو میزنم. اون سه تا سلول پایین رو هم برام به همون الگوی بالایی پر میکنه، یعنی 2 حرف اولش رو جدا میکنه و برام میذاره. توی یه سری جای خیلی خاص به کار میاد. این هم هست. بریم سراغ مبحث ریموو دوپلیکیتس. توی قسمت ریموو دوپلیکیتس ما یه سری داده داریم مثل پویا، علی، اکبر، علی، جواد، منصور. مثلا منصور هم بالا داریم. اینا رو میخوام تکراری ها رو برام حذف کنم. میام انتخابشو میکنم و ریموو دوپلیکیت رو میزنم. به هم یه سری گزینه میده، میگه کدوم ستوناست که میخوای تکراری ها رو حذف کنی، از تو کدوم ستون نگاه کنه. خب من یه ستون رو بیشتر انتخاب نکردم و همون یه ستون رو گذاشته برام. اوکی که بزنم میبینین که از هر داده یه دونه برام گذاشت. گزینه بعدی فقط برای آشنایی من یه مثال میزنم، ولی توی پروژه هایی که تعریف میکنیم هر جا نیاز شد براتون کامل توضیح میدم. گزینه های مختلفی داره. برای یک گروه سلول میتونیم قانون تعریف کنیم که فقط یک سری داده خاص رو از ما بگیره و غیر از اون رو یه خطایی، هشداری، چیزی به ما نشون میده. مثلا میگیم چی؟ میگیم آقا بیا و یه لیست، حالا اینکه چجوری این لیست رو میدیم بعداً قطعا توضیح میدم، ولی حالا کلی ببینید من لیست رو اینجوری انتخاب میکنم و میگم از توی این لیست فقط بتونه کاربر انتخاب. همونطور که میبینیم من روش کلیک کنم یه فلش کنارش میاد و میتونم از توی این لیست فقط انتخاب کنم. اگه چیزی غیر از اون بزنم، مثلا بزنم یه چیز الکی، ارور میده و نمیذاره من اینو کامل کنم. این که ارورش چی باشه هم قابل تنظیمه. من میتونم مجدد برم ارور آلرت و مثلا خطا، لطفاً از لیست انتخاب کنید. خطا. وقتی من داده اشتباه بزنم این خطا رو به هم نمایش میده. این هم از دیتا ولیدیتیشن. گزینه های مختلف داره. این رو بذارم گزینه اول که میشه هر داده ای. تمام سلول ها به صورت پیش‌فرض روی این گزینه. وول نامبر میشه عدد صحیح بین یه سری اعداد، مثلا میگم بین 0 تا 100 عدد صحیح برام بذار. این رو انتخاب کنم 0، این 100. الان من 1.5 رو قبول نمیکنه، 1 رو قبول میکنه، -1 رو قبول نمیکنه، 101 رو هم قبول نمیکنه، 50 رو ولی قبول. دسیمال داره که میشه عدد اعشاری. لیست داره که مثال زدم. دیت داره مال تاریخ. تایم داره مال زمانه. طول حرف و کاستوم هم که میتونیم فرمول بهش بدیم که اینا رو قطعاً توی پروژه مربوطش بهتون کامل توضیح میدم. اینم از دیتا ولیدیشن. گزینه های بعدی یه سری پیش نیاز دارن. من باید مثلا برای این گزینه بهتون فرمولا رو آموزش بدم. قطعاً به موقعش وقتی که فرمولا به قولی تموم شد و یه پروژه ما تعریف کردیم و رفتیم جلو، در صورت نیاز قطعاً اینا رو هم با هم کار میکنیم. ولی خب کاربردی ترین گزینه ها توی تب دیتا قطعا همین گزینه هاست. بقیه هم نه اینکه کاربرد نداشته باشن، کاربردشون خیلی کمتره. ما هم توی این کانال میخوایم اکسل رو به صورت کاربردی آموزش بدیم و واقعا گزینه هایی که به کار میان رو من بهتون بیشتر توضیح میدم و تمرکزمون رو بذاریم رو اون گزینه. خب بریم سراغ تب ویو. یه 2 قسمت مهم داره، اونا رو هم با هم مرور کنیم. من از این جدولم اضافه هاشو پاک میکنم که جدول تمیز میخوام درست کنم. خب اینو میذاریم باشه. یه جدول میخوام درست کنم که حالا
توش اینجا شماره x y z z و توضیحات. یه جدول ساده درست کردم، اینا رو هم توش گذاشتم. خب برای مرور من بخوام اینا رو وسطچین کنم، اینا رو به راحتی وسطچین میکنم. فونتشون رو میتونم درست کنم، مثلا بی‌نازنین کنم و دورشونم یه جدولی بکشم. بشه این پایین جا موند. خب این داده ها همونطور که میبینید من اگه بیام پایین تیترشون مشخص نیست دیگه چیه. یعنی من بیام پایین این معلوم نیست حالا این تیترش چی بود، این x بود، این x بود یا این مثلا z بود. میخوام یه کاری کنم که من هر چقدر میام پایین این قسمت بالا برام سر جاش باقی بمونه. میام تو ویو از قسمت فریز بعد استفاده کنم. قسمتی که میخوام برام باقی بمونه سطر زیرش رو یا حالا سلول زیرش رو انتخاب میکنم. من حالا سطری میخوام برام باقی بمونه، سطر زیرش رو انتخاب میکنم و فریز پنل رو میزنم. همونطور که میبینی من پایین که بیام دیگه این سطر 1 برام سر جاش باقی میمونه و بقیه سطر رو پایین میاد. این برای کار کردن با اکسل خیلی کار بردی. یه چند تا گزینه دیگه هم داره. مثلا این تیکو برداری دیگه هدینگ رو نشون نمیده. این تیکو برداری همون خطوط راهنمایی که جلسه اول عرض کردم اونا رو حذف میکنه، نشون نمیده. این هم که برداری فرمول بار رو نشون نمیده. این هم هست و دیگه چیز خاص دیگه ای نداره. یه سری گزینه ها هست مثل نیو ویندوز که یه پنجره جدید از همین اکسل هم باز میکنه، میتونم تیکش کنم و همزمان مثلا یه شیت هم این طرف دارم یه شیت اینجا دارم، با هم دیگه کار کنیم. به این سیستم هست. خب اینم از جلسه سوم. تو جلسه بعد دیگه ما میریم فرمولا رو با هم کار کنیم و تب فرمولا و چند تا فرمول پایه رو با هم یادآوری و چند تا فرمول پایه رو با هم کار میکنیم و مرور میکنیم و بعد از اون دیگه میریم سراغ تعریف پروژه و یه پروژه رو از 0 تا 100 انجام میدیم. پروژه ها هم سیستمش اینه، سعی میکنم یه سری پروژه انتخاب کنم که گزینه‌های کاربردی زیاد ازش استفاده بشه، همین چیزایی که کار کردیم توش استفاده بشه و اگه چیز جدیدی نیاز بود تو همون پروژه خاص بهش اشاره میکنیم و با هم دیگه اکسل رو یاد میگیریم. لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه. تا جلسه دیگه، خداحافظ.